یا حالت هم داشتی یه جست خاصی داشتی آره عجیب دیگه شریعتی چیزو بابا تو رو قرآن رو ولش کن. بابا من اینجوری نبودم عذابم ندید شما عذابم ندید ببین نه کلا ندید
یعنی اگه یادت میرفت فاطمه این سومی بود مالزی و کدوم گیر گذاشته بود
مثلا روشنه تو سفره روشن میزنن تا تیره نگران اون بودم الان اینجا دشمه ایکسیک نداری در بیاری؟ حاجی چطوره؟ بسی شرمنده از سر کار اومدیم ما کشیدیم